با دختری که دوستش داری ولی ازت بزرگتره یا پسری که ازت کوچیکتره ازدواج میکنی؟ من ندا هستم، روانشناس، و امروز این موضوع رو از نظر علمی بررسی کردم. میخوام ببینم که آیا از منظر روانشناختی اینکه یه دختر از پسر بزرگتر باشه یا یه پسر از دختر کوچیکتر باشه میتونه مشکلی توی رابطه‌شون ایجاد بکنه؟ قبلش یه مصاحبه خیلی جالب با مردم داشتم. بریم با هم ببینیم. چند سالتونه؟ بنده 29 سالم. حاضرید با دختری که دوستش دارید ولی از شما بزرگتر ازدواج کنید؟ بله. جوابتون مثبته. تا چند سال باشه این تفاوت سنی اوکیه؟ که نهایتاً یه 5-6 سال مثلا. فکر میکنین که چه مشکلاتی میتونه این روابط داشته باشه؟ روابطی که تفاوت سنی زیاده یا خانم بزرگتره، یا اینکه چه خوبیایی میتونه داشته باشه؟ خوبیاش اینه که خب بالاخره طرف پخته تره از نظر مثلا حالا سنی یا عقلی یا اینا بهتر و کامل تره، ولی از نظر بعدیش هم همون که گفتم زودتر مثلا به حالا پیری میرسه یا یه سری ذوق و شوقایی که مثلا اون کسی که سنش پایین تره تو رابطه هست اون ذوق و شوقی که اون داره اون کسی که اون شخص که سنش بالاتره رو نداره. چند سالتونه؟ 31 سال. حاضری با پسری که دوستش داری و شرایط ایدئالی داره اما از خودت کوچیک‌تر ازدواج کنی؟ نه، چرا؟ چون که حس میکنم آدم ها باید انقدر از نظر درک و فهم بالاتر باشن که آدم بتونه یه زندگی خوبی داشته باشه. حالا بستگی داره البته اینکه پسری که از من کوچیک‌تره تو چه خانواده‌ای بزرگ شده. اگه تو خانواده‌ای بزرگ شده باشه که اون رفتار و شخصیتی که من دوست دارم داشته باشه شاید بتونم باش ازدواج کنم، ولی اگر اون رفتار و شخصیتی که ایدئال منه نداشته باشه نه. یعنی فکر میکنی که اگر به یک بلوغ عاطفی و روانی رسیده باشه و تو شرایط تربیتی خوبی بزرگ شده باشه میتونی باهاش کنار بیای؟ بله، بلوغ فکری. حاضرید با دختری که از شما بزرگتره ولی دوستش دارید ازدواج کنی؟ یکی بستگی به فاصله سنی داره، ولی صرف بزرگتر بودن رو بله، اگر که شرایطی باشه که شرایطی و ارزش‌هایی که مد نظر خودم هست، آره اونا رو ببینم تا حد معقولی و مرغوبی هست، آره این احتمالش به شدت بالا. چند سالتونه؟ من 24 سالمه. حاضری با دختری که دوستش داری ولی از تو بزرگتر ازدواج کنی؟ آره چرا که نه. به این علت که ببینید وقتی دختر از شما کامل بشه، دخترها کلا میان سن بلوغشون زود رسته و اینکه از ما کامل ترن از مردا، این یه چیز طبیعیه. یعنی اگه یه پسر 24 سالش باشه یه دختر 19 ساله شب برابری بکنه. بعدش از اون لحاظ همه لحاظ پشت داده اون دختری که بزرگتر از خودته دیگه. تو اون رابطه هایی که داریم با هم، تو اون عواطف و اینا هیچ چیزی جا نمیمونه. چند سالتونه؟ 27 سال. حاضرید با پسری که از شما کوچیک‌تر ازدواج کنید؟ نه متاسفانه. یکی از دلایلم هم میتونه این باشه که کسی که خب سنش کمتره، به خصوص پسرها بلوغ فکریشون حدود 5 سال از خانم‌ها مثل این که کمتره و خب توی اون زمانی که کمتره خانم ها خیلی از بلوغ فکری حدوداً 2 سال هم بزرگترن و اذیت میشن. درکشون از دنیا با هم دیگه متفاوته، هیجاناتشون متفاوته. یک جوری خانم نقش والده به نظر من قبول میکنه توی رابطه و رابطه به سمتی پیش میره که متاسفانه یک کسی باید کنترل کننده باشه به جای اینکه همراه هم دیگه باشن. نقش معشوقه رو داشته باشه، نقش والد رو خواهد داشت. این احتمال رو در نظر میگیری که ممکنه که چون افراد با هم دیگه تفاوت‌های فردی دارن، ممکنه که یک فردی مثلا یک آقای یا یک خانومی به یک بلوغ روانی، عاطفی، فکری رسیده باشه و شاید این تفاوت سنی رو این بلوغه بتونه پوشش بده. به نظرت همچین چیزی ممکن هست؟ به نظر من اگر زیر نظر
یه متخصص یا درمانگر باشه که اون فرد تشخیص بده. یعنی بیاد مثلا معیارهای دیگه رو در کنار هم قرار بده، مثل که فرزنده چندمه اون آدم، چقدر به بلوغ فکری رسیده، تو چه شرایطی از فرهنگی و خانوادگی رشد کرده، در کنار هم اینها رو قرار بدیم شاید به یک مجموع رسید. من اینو به صورت قاطعیت نمیگم که بگم قطعی هر کسی اینجوریه سنش کمتر آقا نمیشه باهاش ازدواج کرد. شاید یه متخصص، یک درمانگر توی اون موقعیت باشه بتونه اینها قضاوت بهتری داشته باشه. حاضری با پسری که دوستش داری ولی از خودت کوچیک‌تر ازدواج کنی؟ بله. به نظر تو چقدر تفاوت سنی معقوله که داشته باشی؟ نظر من 5 الی 7. یعنی 5 الی 7 سال تو بزرگتر از اون پسر باشی؟ بله. مشکلی نداره از نه. نظرت؟ اوکیه. بله. حاضری با دختری که دوستش داری ولی از خودت بزرگتر ازدواج کنی؟ خیلی سوال کلی پرسیدین، بستگی داره واقعا. من خودم به شخص اگه بخوام وارد یه همچین رابطه‌ای بشم که ببینم یک فردی بزرگتر از من هست و خب بالاخره از اون تجربه که دارم، نه قطعا این کارو نمی‌کنم. چرا این کارو نمی‌کنم؟ چون یک سری تجربیات رو نمیتونم به دست بیارم، یک سری کارا رو نمیتونم خودم تجربه بکنم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اون فرد که روبروی منه این تجربه ها رو به دست آورده، شاید توی رابطه‌های قبلیش. مجردین یا متأهل؟ متأهل. چند سالتونه؟ 33 سال. اختلاف سنیتون با همسرتون چقدره؟ ایشون 2 سال از من کوچیک‌تر. 2 سال از شما کوچیک‌ترن. میتونم تجربتون رو در این ازدواج بدونم؟ خب اینکه حالا مرد از زن کوچیک‌تر باشه که کلا توی جامعه ایرانی خیلی مرسوم نیست و یکم پذیرش از طرف جامعه سخته. همین نپذیرفتن جامعه خودش همون ابتدای کار برای ازدواج یه سری مشکلات رو از سمت خانواده ها پیش میاره. ولی در کل بسته به اون بلوغ فکری اون آدم داره، همه چی به اون بلوغ فکری برمیگرده. یه موقعی هست که یک نفر 2 سال از شما کوچیک‌تره ولی بلوغ فکری خوبی داره، پخته تر رفتار میکنه. یه مواقعی هم هست که نه 10 سال از شما بزرگتره ولی باز هم خیلی بچگانه رفتار میکنه، استقلال فکری نداره، وابستگی شدیدی به خانواده خودش داره. هیچ وقت احساس کردی که این کوچیک‌تر بودن همسرت مشکلی ایجاد کرده در رابطتون؟ نه، ولی باز به اون انعطاف طرفین برمیگرده دیگه. اگر که حالا من جوری رفتار کنم که این ذهنیت واسه همسر من پیش بیاد که آیا این رفتار همسر من به خاطر اینکه من ازش کوچیک‌تر هستم، خب قاعدتا مشکل به وجود میاره. این انعطاف دو طرفه که باید و محتاطانه رفتار کردن من باشه که خدای نکرده این ذهنیت ایجاد نشه تو طرف مقابلم. الان در حال حاضر از انتخابت و از زندگیت رضایت داری؟ بله خدا رو شکر تا اینجاش که بله. بیشترین مشکلی که براتون پیش اومد چی بود؟ از طرف رابطه خودتون بود یا از طرف جامعه و خانواده بود؟ از طرف جامعه و خانواده. یعنی اینکه خانواده ها این قضیه رو بپذیرن و بخوان حذف کنن به پروسه طولانی. پس یعنی اینکه خودتون 2 نفر با هم مسئله نداشتید، ارتباط خوشایند و خوبی داشتید، راضی بودید، ولی یه مقدار از طرف جامعه و خانواده دچار فشار و اذیت شدید. بله، ما مشاوره هم رفتیم، تست دادیم و تستای ما منطبق بود با هم دیگه. از این نظر مشکلی نداشت. بیشترین مشکل همون پذیرش جامعه و خانواده است که خب یه پروسه طولانی. چند سالتونه؟ 40. اگر پسری باشه که یه علاقه 2 طرفه بینتون باشه ولی از شما کوچیک‌تر باشه، باهاش ازدواج می‌کنی؟ بله. من برای ازدواج هیچ وقت به مقوله سن فکر نکردم تا حالا و مطمئن باشین چون تجربهش رو از نزدیک داشتم خیلی مشکلات هست. ببین، فکر می‌کنی این مشکلی که وجود داره به خاطر واقعیت این قضیه است که مثلا اون خانوم بزرگتره، اون آقا کوچیکتره، یا به خاطر تفکرات جامعه است و فرهنگ جامعه؟ 100% فرهنگ جامعه و خانواده. میگم از نزدیک چون لمسش کردم انقدر خانواده مخالفت کردن که اون زوج از هم جدا شدن. اصلا دوست داشتنشون هم همچنان ادامه داره.
ولی متاسفانه نتونستن با هم زیر سقف برن. اون 2 نفر میتونن مشکلاتشون رو بسازن، ولی چون اون آقا بالاخره آدم به خانواده‌اش وابسته است، مخصوصا تو جامعه ما که از لحاظ مالی جوانای ما تأمین نیستن. وقتی پشت بچه‌تو نگیری، به قول معروف کنارش نباشی، نه خانوم میتونی ریسک بکنه وارد یه زندگی بشه که از لحاظ مالی ضعیفه، و اون آقا میتونه بیاد جلو وقتی ببینی پشتش خالیه. مورد خاصی هست که بخواید اضافه کنید؟ من مورد که خیلی هست، ولی یه چیزی که میخوام خیلی الان واقعا همه خانواده بهش توجه کنن اینه که قبل از این که بخوان یه خانومی رو که بزرگتر از یه آقاست و به هم دل بستن و دوست دارن همو قضاوت بکنن و بگن چون این خانوم بزرگتره و خانومه، حالا دختر نیست، حالا هر چیزی که عرف این جامعه است و تو فکر و ذهن خانواده ها هست، یک بار از نزدیک صحبت کنن. شاید این خانوم اصلا باعث خوشبختی این آقا بود. خب صحبت‌های مردم رو شنیدیم. بذارید حرف آخر رو اول بزنم. واقعیت اینه که تفاوت سنی به تنهایی منجر به ایجاد مشکل توی رابطه نمیشه. در واقع اگر توی رابطه درک متقابل و تعهد وجود داشته باشه، اون رابطه میتونه عمیقاً رضایت بخش باشه. اما تحقیقات نشون داده که تفاوت‌های بین روابط با اختلاف سنی‌های متفاوت وجود داره. برای مثال در روابطی که دختر از پسر بزرگتره، نوعی قضاوت اجتماعی وجود داره که ممکنه باعث بشه خانواده‌ها واکنش اولیه مثبتی نداشته باشن. از طرفی این روابط نکات مثبت جالب توجهی هم داره که این پژوهش به خوبی بهش پرداخته. این تحقیق 723 زوج رو مورد بررسی قرار داده و همونطور که میبینید به این نتیجه رسیده که در روابطی که خانم بزرگتر از آقا هست، میزان زمانی که با هم سپری میکنن به مراتب بیشتره. چیزی که این تحقیق بهش میگه تعامل زوجین. این تحقیق میگه که تعامل زوجین یکی از مهمترین فاکتورهای کیفیت و رضایت از ازدواجه. یه چیز جالب دیگه این که همکاری مرد در امور خونه در این روابط با رضایت زناشویی همراهه و منجر به کاهش مشکلات بین زن و شوهر میشه. علاوه بر اون توی این مقاله اومده توصیه هایی رو برای افرادی که میخوان وارد روابطی بشن که خانوم در اونها بزرگتر از آقا هست بیان کرده. برای مثال گفته که درباره اینکه دیگران چه قضاوتی دارن نگران نباشید و تمام تمرکزتون رو فقط روی کیفیت رابطه بذارید. از قلبتون پیروی کنید و همیشه در رابطه با شریکتون در مورد مسائل مختلف گفتگو کنید. وانمود کنید که هر روز ماه عسل شماست. مراقب این باشید که مبادا پارتنر بزرگتر در نقش والد فرو بره و پارتنر کوچکتر در نقش کودک. واقع گرا باشید. با همفکری شریک عاطفیتون مرزهای مشخصی رو برای محافظت از رابطتون تعیین کنید. مرسی که ویدئوی من رو دیدید. نظرات و تجربیاتتون رو برام کامنت بذارید. منتظر ویدئوهای بعدی من باشید و سابسکرایب یادتون نره.